دانشگاه آلبرتا یکی از معتبرترین و بزرگترین دانشگاه کاناداه که در شهر ادمونتون استان آلبرتا واقع شده. این دانشگاه در سال 1908 تأسیس شد و به عنوان یک مرکز پیشرو در آموزش و تحقیق شناخته میشه. اگر میخوای بیشتر راجع به این دانشگاه بدونی و تا آخر ویدیو همراهمون باش. دانشگاه آلبرتا بیش از 40,000 دانشجو داره و از لحاظ رتبه بندی در جایگاه 109 جهان و در کشور کانادا در جایگاه 4 قرار داره. این دانشگاه دارای مقاطع کارشناسی ارشد و دکتراست و شما میتونید در رشته‌های مهندسی، علوم‌های پزشکی و انسانی و اجتماعی، کشاورزی و کسب و کار و هنر در آن تحصیل کنید. یکی از بزرگترین مراکز تحقیقاتی در کانادا که بیش از 400 تا مراکز تحقیقاتی داره. شرایط پذیرش برای دانشجویان بین‌المللی در دانشگاه آلبرتا به عوامل مختلفی بستگی داره، از جمله مقطع تحصیلی و رشته مورد نظر. اگر میخواین برای مقطع لیسانس شرایط پذیرش بگیرین، باید دیپلمتون معتبر باشه و همچنین نمرات قوی در دروس مرتبط با رشته انتخابتون داشته باشین. اما برای مقطع فوق لیسانس باید یک مدرک کارشناسی مرتبط با رشته‌تون داشته باشین و همچنین نمرات خوب در دوره‌های تحصیلتون داشته باشین و مهمتر از همه نمره تافل یا آیلتس شماست که نمره تافلتون حداقل با 86 باشه و نمره آیلتستون حداقل با 6.5 باشه تا پذیرشتون مورد قبول اساتید دانشگاه آلبرتا قرار بگیره. همچنین یکی از مواردی که شما به آن نیاز دارید مقاله و توصیه‌نامه است. برخی از رشته‌ها ممکنه که از شما بخواهند که مقالاتی برای توجیه علاقه و اهداف تحصیلیتان ارسال کنید. همچنین ممکن است ازتون توصیه‌نامه هم بخوان که معمولاً به 2 تا 3 تا توصیه‌نامه از اساتید نیاز دارید. یکی از مهمترین مدارک مالی یا ارائه تمکن مالی برای اثبات توانایی پرداخت هزینه‌های تحصیل و زندگی در کانادا. در آخر اگر شما میخواین برای این دانشگاه پذیرش بگیرین، باید حدود 1 سال قبل از پذیرشتون با اساتید مکاتبه داشته باشین. برای مقطع لیسانس شما باید معمولا از 1 دسامبر تا 1 مارس با اساتید مکاتبه داشته باشید تا اونها شما رو پذیرش کنن و سراغ کارهای ویزاتون برید. برای مدرک فوق لیسانس شما باید از 15 دسامبر تا 1 آوریل با اساتید دانشگاه مد نظرتون مکاتبه داشته باشید. همیشه بهتره که به وبسایت رسمی دانشگاه و بخش مربوط به رشته خودتون مراجعه کنید، زیرا این مهلت‌ها ممکنه تغییر کنه یا رشته خاص شرایط متفاوت دیگری داشته باشه. همچنین ممکنه تاریخ‌های دیگری برای ارسال مدارک تکمیلی یا پرداخت هزینه‌های مربوط به درخواست وجود داشته باشه.